بسم الله وعلى اسم الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد. برادران و خواهران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم که جور و صحتمند بوده باشید. با درس امروزی خودمان آغاز میکنیم از کتاب دروس اللغة العربیه، الدرس الحادی عشره، درس 11. ببینید در اینجا بیتی در آخر درس انشاءالله برایتان تشریح میکنم که یای چی است، و در این درس یکی اسم اشاره بحث میشود و یای ملکیت یعنی یای متکلم، اسم اشاره برای مذکر مؤنث و اسم اشاره برای دور و قریب استعمال میشود که و تعریف درباره خانه میکنه، یعنی رابطه به عنوان خانه است که میگه خانه ایم است و داخل خانه چی ها است، چند اتاق است، در خانه چی چیزها وجود داره، آنها را تعریف میکنه به عربی. پس شما کوشش کنید که به همین اندازه از پیش خودتان درباره مدرسه، درباره خانه، درباره وطن به همین طور جمله های عربی بسازید تا به زودی یاد بگیرین. بیتی خانه من، هذا بیتی، این خانه من است. هذا اسم اشاره برای قریب میه، این خانه من است. بیتی امام المسجد، خانه ما در مقابل مسجد است. امام این ظرف است، ظرف مکان است، این همیشه منصوب می باشه. بیتی جمیل، خانه ما زیبا است. فیه حدیقه صغیره، فیه یہ ها راجع میشه به طرف بیت، این در آخر انشاءالله براتون میگم. فیه حدیقه صغیره، در همین خانه باغچه است، صغیره خرد، یعنی باغچه های خرد است در خانه. هذه غرفتی، این خانه من است. فیها نافذه کبیره، در همین خانه کلکین بزرگ است. و مروحه جمیله، و بادپکه عالی است، یعنی زیبا است. هذا سریری، این تخت خوابم است. و هذا کرسی، و این کرسی است، این چوکی است. و هذا مکتبی، و این میزم است. ساعتی و قلمی و کتابی، ساعتی و قلمی و کتابی على المکتب، میگه ساعت و قلم و کتابی ما بالای میز است. و حقیبتی تحت المکتب، و بکس ما زیر دکس است. نافذة غرفتی مفتوحه، کلکنه های خانه من باز است. هذه غرفة اخی، میگه این خانه برادر من است. و تلک، و آن غرفة اختی، خانه خواهر من است. غرفة اخی کبیره، خانه برادر ما بزرگ است. و غرفة اختی صغیره، و خانه خواهر ما میده است. غرفة اخی امام غرفتی، خانه برادر ما در مقابل خانه من است. و غرفة اختی امام المطبخی، و خانه خواهر ما در مقابل آشپزخانه است. یعنی داخل خانه را تعریف کسی در خانه چی چیزا است، چند اتاق است و به چی ترتیب است این اتاقا، اینها را تعریف میکنه به عربی. لی اخ واحد، ما یک برادر دارم. اسمه اسامه، نام او اسامه است. ولی اخت واحده، ما یک خواهر دارم. اسمها سعاد، نام آن سعاد است. ابی و امی فی تلک الغرفة الکبیره، میگه پدر و مادرم در آن خانه است، آن خانه بزرگ است. تلک برای مؤنث دور میآید. انا احب ابی و امی، ما محبت میکنم به همراه پدر و مادرم. و احب اخی و اختی، و ما محبت میکنم به همراه برادر و خواهرم. این بود درس امروزی ما شما. حالا شما میبینید در بالا بیتی، این را میگه یای ملکیت است، یعنی یای متکلم است، نسبت به طرف خود میشوه. بیتی خانه ما، هذا بیتی نشان به طرف قریب است، این خانه من است. بیتی امام المسجد، امام ظرف مکان است، همیشه منصوب می باشه، امام میه. ببینین هذه غرفتی فیها نافذه کبیره. پیش بریم.
هذه غرفتي، این خانه من است. فیها نافذة کبیرة، کبیرة صفت نافذه است و فیها مؤنث چرا است؟ به خاطری که با راجع به طرف نافذه است، در خانه است، از این خاطر مؤنث آمده ها. و به همین شکل میتونید که شما تمرین ها را حل کنین و جمله های خوب از پیش خودتان به عربی بسازید. درس بعدی را ان شاء الله دوباره آغاز میکنیم به حل تمارین و بالله توفیق.